عزیزم، تو چی کار کردی با این قلب ویرانه من؟ مادامی که ماندنی نبودی چرا عاشق خودت کردی مرا؟ شاید دوستم نداشتی، قبول. از من متنفر بودی، قبول. شاید دیگری رو دوست داشتی، این هم قبول. فقط یک سوال، چرا کاری کردی که فکر کنم دوستم می‌داری؟ من حیاتم رو به تو بخشیدم چون خواستم همسفر قلبم باشی، نه یک رهگذر بی‌وفا. من آن برگ خزان هستم که هزاران بار شکستم، ولی هرگز نگفتم که دلم از درد می‌لرزد. من خواستم این سخنها رو برای تو بگویم تا بدونی که دوست داشتنم برایم بی انتهاست.